أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت خلیفه پنجم مسیح ایده‌الله تعالی به نصر العزیز پس از تلاوت تشهد، تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: رتبه و مقام و ممتاز قرآن کریم از هفته گذشته مطرح می شوند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در تبیین هدف دین از نظر قرآن کریم و تأثیری که بر قوای بشر می‌گذارد و باید بگذارد می‌فرمایند: آناجیل در رابطه با این سوال که دین چه تأثیری بر قوای انسان دارد هیچ پاسخی ارائه نکرده است. این به این دلیل است که اناجیل راه‌های خرد را دنبال نمی کند، اما قرآن کریم بارها پاسخ این مطلب را به تفصیل بیان کرده است که هدف دین این نیست که قوای ذاتی انسان را تغییر دهد و گرگ را مانند بوز تبدیل کند، یعنی تبدیل چیز قدرتمندی به چیزی که مطلقاً ضعیف است، بلکه هدف اولیه دین هدایت قوا و توانایی‌های ذاتی انسان، یعنی هدایت توانایی هاست که خداوند متعال به انسان عطا کرده است تا در فرصت مناسب آنها استفاده شود. دین صلاحیت تغییر کامل یک قوه ذاتی را ندارد، در واقع این صلاحیت را دارد که آن استعدادها را راهنمایی کند تا در مناسبت خود از آنها استفاده شود. مثلا نه تنها باید بر رحمت و بخشش تاکید کند، بلکه باید استفاده از تمام استعدادها را آموزش دهد. نباید فقط رحمت و بخشش را بیاموزد، بلکه با توجه به نیاز و موقعیت استفاده از هیئت علمی مناسب برای موقعیت خاص را تشویق کند. هدف نهایی اصلاح و بهبود است و باید از هر طریقی ممکن برای رسیدن به این هدف تلاش کرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند نباید فقط بر رحمت و بخشش تاکید کرد، بلکه باید استفاده از تمام قوا را بیاموزد، زیرا حتی یک قوه انسانی را نمیتوان بد دانست. در واقع استفاده نامتناسب و نامناسب آنها باعث بد شدن آن می شود. مضافاً این که فرد مظلوم به دلیل قوای ذاتی خود مظلوم نیست، بلکه به دلیل استفاده نابجا از آنها مظلوم است. یک مثال کوچک از این بشر زیر است که اگر مردی از نظر جسمانی قوی باشد که برای نشان دادن قدرت خود مرتکب ظلم و ستم شود، یا اگر فردی با اقتدار باشد که مرتکب ظلم و ستم شود و نسبت به دیگران دلسوز نباشد و از توانایی‌های خود در موقعیت مناسب استفاده نکند و فقط بخواهد برتری و تسلط خود را ثابت کنند، در این صورت چنین فردی شرور تلقی می شود. قوای او بد نیست، اما استفاده از آنها بد است. اعمال او شیطانی است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام با بیان اینکه از جمله اهداف ظهور خود اثبات حقانیت قرآن کریم می‌فرمایند: در واقع این درست است که مسلمانان اصلا قرآن را درک نمی کنند. با این حال اکنون آرزوی خداوند متعال این است که فهم صحیح قرآن کریم را آشکار کند. خداوند مرا به همین منظور فرستاده است تا با آیات
و با آیات او قادر به درک قرآن کریم هستم. تعلیم قرآن کریم به گونه است که نمیتوان به آن اعتراض کرد و آنقدر حکمت دارد که فیلسوف هم فرصت نقد آن را پیدا نمی کنند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن ذکر عظمت قرآن کریم و به جماعت توصیه فرمودند در قرآن کریم تدبر کنید که همه چیز را در خود دارد. نیک و بد و اخبار آینده را بیان می کند. خوب بدانید که دینی که ارائه می کند بگونه است که هیچ کس نمی تواند بر آن ادعای کند، زیرا برکات و ثمرات معنوی آن به آسانی و پیوسته یافت می شوند. دین به طور کامل در اناجیل توضیح داده نشده است. آموزه‌های آن ممکن است با شرایط آن عصر مطابقت داشته باشند، اما قطعا برای هر عصر و شرایطی قابل اجرا نیست. مناسب زمانی بود که حضرت عیسی علیه السلام آمد، اما دیگر نه. این افتخار تنها از آن قرآن کریم است که خداوند متعال شفای هر دردی را ضمانت فرموده و برای هر قوه‌ای هدایت قرار داده است. همچنین روش رفع گناه را که بیان کرده آموزش داده است. به همین دلیل قرآن کریم را مکرراً تلاوت کنید و به دعا ادامه دهید و سعی کنید اعمال خود را مطابق تعلیم آن انجام دهید. حضرت مسیح موعود علیه السلام با توجه به تدبر دقیق در قرآن کریم می‌فرمایند باید از شعائر و بدعت‌های دینی پرهیز کرد، وگرنه به تدریج وارد معارف اسلام می شود. بلکه بهتر است به جای وقت گذاشتن برای تلاوت دعاهای مختلف وقت خود را صرف تدبر در قرآن کرد. مردم مایلند که یک دعای خاص یا چند کلمه مختصر به آنها آموزش داده شود تا وقت خود را صرف خواندن آن کند، اما حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که نباید چنین باشد، بلکه وقت خود را صرف توجه به قرآن کرد. عده‌ای هستند که بیشتر وقت خود را در وظایف میگذارند و کسانی که این اعمال را انجام میدهند حتی معنای این کلمات را نمیدانند. آنها فکر میکنند که این تنها وسیله بهبودی معنوی آنهاست. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند در عوض این وقت را صرف تدبر در قرآن کنند. این بهتر است و از این طریق میتوان به پیشرفت معنوی دست یافت. بدعت‌های دینی فراوانی وجود دارد که به همین دلیل در میان مسلمانان غیر احمدی ریشه دوانده است، اما برخی احمدی ها نیز تحت تاثیر این امر قرار گرفته‌اند. پس باید خود را از این امر مسئول بداریم و به خواندن ترجمه و تفسیر قرآن کریم توجه بیشتری داشته باشیم. از هفته آینده پنجشنبه و در برخی نقاط روز چهارشنبه ماه مبارک رمضان آغاز می شود. در این ماه مبارک رمضان در تلاوت، آموزش و فهم قرآن کریم تلاش بیشتری داشته باشید. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند اگر دلی سخت است، راه نرم کردن آن تلاوت قرآن کریم است. هر جا دعایی در آن باشد، مؤمن نیز آرزو می کنند که مشمول این رحمت پروردگار شود. مصداق قرآن کریم مانند باغ است. یک نوع گل را از یک مکان میچیند، سپس کمی جلوتر می رود و یک نوع گل دیگر را میچیند. بنابراین شما نیز باید از هر مکان بر این اساس بهره ببرید. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند پیشرفت معنوی از این طریق حاصل می شود که انسان به امر و نهی پایبند باشد. به دستوراتی که خداوند متعال فرموده باید عمل کرد و هر چه ما را از آن نهی کرد باید سعی کرد از آن پرهیز کرد. این را باید رعایت کرد. اینها گلهایی هستند که آدم از باغ می کند. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند بعضی از مردم که معتقدند در معارف دینی خود بسیار سرآمد بودند، حتی تا آنجا پیش رفتند که در مورد سوره های خاصی از قرآن کریم، مثلا حضرت مسیح موعود علیه السلام سوره یاسین را مثال زده‌اند. ادعا کنید که اگر آن را به گونه خاص بخواند به برکت میرسد، وگرنه نمیرسد. این سخنان به گونه است که گویی ادعای خدایی میکنند.
بنابراین ما باید به ویژه‌ای از این نوع اعمال خودداری کنیم. ضمن توضیح این که از دو طریق میتوان به قرآن عمل نکرد: اولی ترک کامل آن و دومی عدم درک معنای واقعی آن. بنابراین یا به طور کامل به آن عمل نمی کنند یا بر اساس معنای واقعی آن عمل نمی کنند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در این باره توضیح می دهند: عمل نکردن به قرآن به دو صورت است: یکی ترک کامل آن و دیگری غفلت از معنی واقعی آن. ترک کامل قرآن کریم به معنای خواندن کلام خداست، همانطور که بسیاری از مردم را مسلمان می نامند اما از متن قرآن کاملا بی اطلاع هستند. راه دوم این است که اگرچه قرآن را تلاوت می کنند اما به برکات و نور معنوی و رحمت موجود در آن ایمان ندارند. بنابراین اگر کسی یکی از این دو روش را اتخاذ کرد باید سعی کند از این کار اجتناب کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام سخنی از امام جعفر علیه السلام آورده‌اند و حضور می‌فرمایند خداوند بهتر می‌داند که چه که درست است. فرمودند من قرآن را، یعنی حضرت امام جعفر فرمودند من قرآن را چنان می‌خوانم که شروع به دریافت وحی می‌کنم. حضرت مسیح موعود علیه السلام توضیح می‌دهند که خداوند داناتر است، یعنی بهتر می‌داند که آیا این گفته است درست است و چه که درست است. اما به هر حال این بیان عقلانی است، زیرا چیزهایی که از یک نوع هستند یکدیگر را جذب می‌کنند. اکنون در این عصر مردم توضیحات بیشماری را اضافه کرده‌اند. شیعیان خود را دارند و سنی‌ها خود را. حضرت مسیح موعود علیه السلام با نقل واقعی میگویند روزی شیعی به پدرم گفت جمله‌ای به تو میگویم فقط آن را بخوان و دیگر نیازی به تطهیر و وضو ندارید. به عبارت دیگر این عبارت به تنهایی کافی است و جایگزین طهارت وضوء او می شود. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند کفر و بدعت و ارتداد و نپذیرفتن خدا و غیر در اسلام راه یافته است، زیرا به کلام یک فرد به اندازه‌ای که باید به کلام خدا اهمیت داده می شد. به همین دلیل است که اصحاب احادیث را از قرآن مجید پایین‌تر می دانستند. حضرت مسیح موعود علیه السلام از واقعی نقل می کنند که روزی حضرت عمر می خواستند تصمیم بگیرند که پیرزنی برخاست و گفت فلان در حدیث آمده است. به عبارت دیگر سخنان خود را به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نسبت داد. باید به خاطر داشت که اگرچه احادیث بعدها جمع آوری شده اند اما برخی از اصحاب در آن عصر در آن زمان نیز آنها را یادداشت می‌کردند. حضرت عمر رضی الله عنه فرمودند که من نمی‌توانم کتاب خدا را برای پیرزن ترک کنم. کلام الله تعالی با آنچه آن خانم نقل می‌کرد متفاوت بود. هرچه کلام خدا می‌گوید حقیقت است. بنابراین این حقیقت است که و این چیز است که ما باید اتخاذ کنیم. اگر این اتفاق نیفتد بدعت‌ها رواج پیدا می‌کنند و به همین دلیل است که بدعت‌ها در بین مسلمانان رواج پیدا می‌کند و از این طریق آنها را از تعلیم واقعی قرآن دور می‌کند. این در بسیاری از مسلمانان دیده می‌شود، همانطور که من مثال زدم که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که عالم شیعه به پدر حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمود که یک عبارت خاص وجود دارد، اگر آن را بخواند نه نیاز به وضو گرفتن دارد و نه خود را تطهیر می‌کند. اکثریت مردم مسلمانان جاهل هستند. این به اصطلاح علممندان به هر سمتی که می‌روند به آن سمت می‌روند و نوآوری‌های ایمانی همچنان گسترش می‌یابد. با وجود این الزام به ما وارد می شود که قرآن کریم را تغییر دادیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن توضیح این که پیشرفت مسلمانان در گروه قرآن است می فرمایند تا مسلمانان به طور کامل از قرآن پیروی نکنند و به آن تمسک نکنند به هیچ وجه نمی توانند پیشرفت کنند. هرچه از قرآن دور شوند به همان اندازه از مراحل و مسیرهای مختلف پیشرفت
مسیرهای مختلف پیشرفت دورتر می شوند. عمل به قرآن وسیله پیشرفت و هدایت است. خداوند متعال انسان را تجارت و زراعت و کسب معاش حلال من نکرده است، اما نباید آنها را فی نفسه هدف دانست، بلکه باید آنها را وسیله برای خدمت به ایمان نگه داشت. هدف زکات همین است که این مال خدمت به ایمان است. پس مؤمن نباید هدف زندگی خود را تعقیب دنیاوی قرار دهد، بلکه هدف نهایی او از زندگی که خداوند متعال برای انسانها ترسیم کرده است، یعنی تلاش برای عبادت حقیقی و ادامه کوشش باشد تا به دستورات او عمل کند. امر به زکات و انفاق در راه خدا داده شده است تا انسان نه تنها مال خود را برای برآوردن خواسته های خود انفاق کند، بلکه آن را در راه پیشرفت ایمان و ادای حق و حقوق خدا هزینه کند. از خلقت او حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند قرآن کیسه‌ای از جواهرات است ولی مردم از آن غافلند. فرمودند جای تأسف است که مردم با شور و اهتمام به قرآن توجه نمی کنند، آنگونه که اهل دنیا به دنیاوی خود می پردازند یا شاعری به شعر خود می پردازد. سپس از حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند در بطاله یک شاعری از هند است. یک شاعری بود، او یک مصرع فارسی گفت: صبا شرمنده می گردد بر روی گل نگاه کردند، نسیم ملایمی وقتی به قیافه گل می نگرد شرمنده می گردد. اما در جستجوی مصرع دوم 6 ماه سرگردان تلاش می کرد، به جستجو و تفکر در آن ادامه داد. سرانجام یک روز برای خرید لباس به مغازه پارچه فروشی رفت. تاجر کیسه های زیادی از لباسهایی را بیرون آورد، اما هیچ یک از آنها مطابق میل او نبود. در پایان هنگامی که او چیزی نخریده بود برخاست. تاجر پارچه دکاندار عصبانی شد و گفت: این همه کیف را در من گذاشتی و باعث ناراحتی بی مورد شدم. پس از آن شاعر به بیت دوم فکر کرد و بدین ترتیب توانست 2 بیتی را کامل کند. صبا شرمنده می گردد بر روی گل نگاه کردن که رخت اونچه را وا کرد و نتوانست طی کردن. نسیم ملایم وقتی به قیافه گل می نگرد شرمنده می گردد که شکوفه را باز می کند اما نمی تواند آن را بپیچد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند مردم برای فهم آیه قرآن به اندازه‌ای که شاعر برای این یک آیه تلاش کرده اند، یک مصرع تلاش کرده اند، تلاش نمی کنند. می فرمایند قرآن کیسه ای از جواهرات است ولی مردم از آن غافلند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند تورات و اناجیل حاوی اسرار و پیچیدگی هایی نیست که در قرآن کریم وجود دارد. علاوه بر این قرآن کریم همه امور مختلف را صرفاً به عنوان یک ادعا ذکر نکرده است، مانند تورات و اناجیل که فقط ادعا می کنند، بلکه قرآن کریم برهان را بیان می کند و مدرک. هر چیزی که ذکر می کند با اثبات قوی و محکم همراه است. همانطور که فصاحت قرآن کریم جاذبه دارد و تعلیم آنها عقلانیت و جذابیت دارد، براهین آن نیز مؤثر است. بنابراین هیچ کتابی قابل مقایسه با قرآن نیست. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند همانطور که قرآن کریم بر همه کتب آسمانی برتری دارد، مرتبه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز از همه پیامبران برتر است. پس وقتی مطلبی را در قرآن می‌خوانید باید در آنجا دلیل آن را نیز جستجو کنید. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن ذکر کیفیت قرآن کریم که هیچ سحری نمیتواند در برابر آن قرار دهد می‌فرمایند باید به یاد داشته باشیم که قرآن کریم را عرضه می‌کنیم که در برابر آن همه جادوها از بین می‌رود. هیچ دروغ یا جادویی نمی‌تواند با آن رقابت کند. چه چیزی را دشمنان ما در اختیار دارند؟
و به خود حمل می کنند. یقینا بدانید که قرآن آن سلاح با شکوهی است که هیچ باطلی امکان چالش با آن را ندارد. به همین دلیل هیچ کس که از دروغ پیروی می کند نمی تواند ما یا جماعت ما را به چالش بکشد. بنابراین آنها از هر گونه گفتگو با ما خودداری می کنند. این یک سلاح آسمانی است که هرگز نمی توان آن را شکست داد. پس این چیز توجه ما را به تدبر فراوان در قرآن کریم جلب می کند تا بتوانیم حال روحی و فکری خود را بهبود ببخشیم و مخالفان خود را رد کنیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن ذکر این نکته که تمسک به قرآن موجب به دست آوردن خداوند متعال می شود، به شرط اطاعت کامل از قرآن کریم می فرمایند: ما فقط یک پیامبر داریم و تنها یک قرآن بر او نازل شده است که با پیروی از آن می توان به خدا رسید. امروز روش‌های خود ساخته به اصطلاح اولیا و صیفی ها به دعاهایی اطلاق می شوند که 40 روز متوالی خوانده می شود تا به انسان آسیب برساند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرماید همه این طلسمات شیطانی، دعاها و افسونها ابزاری است برای منحرف کردن انسان از راه راست. از این رو باید در برابر آنها محافظت کرد. اینها میخواهند مهر خاتم انبیا را بشکنند و گویی شریعت خود را درست کرده اند. در نظر داشته باشید که بدون پیروی از قرآن کریم و دستورات پیامبر اکرم، نماز، روزه که راه‌های مکرر است، کلید دیگری برای گشودن درهای فیض و عنایات الهی وجود ندارد. خداوند متعال گمراه کسی است که این راه‌ها را رها کند و راه جدیدی برای خود انتخاب کند. کسی که از دستورات خدا و رسولش کوتاهی کند و درهای دیگری در جستجوی او گام بردارد ناکام خواهد بود. یکی از ویژگی‌های قرآن کریم که حضرت مسیح موعود علیه السلام به آن اشاره کردن این است که ایمان به پیامبران هر قومی را واجب کرده است. از این رو حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند قرآن کتابی است در خور احترام و اساس صلح و صفا را میان ملت‌ها قرار داده است. پیامبران هر قومی را پذیرفته است. فقط قرآن کریم این افتخار را دارد که این تعلیم را به جهانیان ابلاغ کند. لا نفرق بین احد منهم و نحن له مسلمون. یعنی ای مسلمانان بگویید ما به همه انبیای عالم ایمان داریم و فرقی نمی کنیم که از چه کسی پیروی کنیم و چه کسی را رد کنیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز برای آوردن نام کتاب دیگری که صلح را برقرار می کند چالشی را مطرح کردن. یکی دیگر از صفات قرآن ترتیب آن است. در این باره حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند قرآن کریم به ترتیب ظاهری بسیار توجه داشته است. بخش بزرگی از فصاحت قرآن در همین رابطه است. دلیلش این است که نظم بخشی از بیان شیوا است. در واقع بالاترین مرتبه بیان آن است که حکمت را به ترتیب آن نشان دهد. کسی که گفتارش فاقد ساختار و توالی باشد نمیتوان آن را فصیح و رسا دانست. به عبارت دیگر نویسنده یا سخنور فصیح کسی است که کلامش در زمان و مکان مناسب دیده شود و موضوع را به طور جامع در بر گیرد. علاوه بر این چنین فصاحتی باید با کلمات زیبا بیان شود که نه تنها معانی درخشان را منتقل می کند بلکه ساختار جمله را نیز حفظ می کند. بنابراین حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند چنین فردی را هرگز نمی توان فصیح و خوش بیان دانست، به ویژه کسی که نظم و ترتیب را کاملا نادیده می گیرد. چنین شخصی مطمئنا دیوانه است، زیرا کسی که گفتارش ساختاری ندارد نمیتواند حواس خود را سالم نگه دارد. اگر ساختار و سازمانی وجود داشته باشد یعنی دیوانه شده اند. پس چگونه ممکن است که کلام معجزه‌آسا و پاک خداوند که مدعی بلاغت و فصاحت باشد و برای تمام راستگویی دعوت کند ولی عاری از فصاحت باشد و نظم و ترتیب نداشته باشد؟ قرآن کریم
کلام خداوند متعال و سرشار از بلاغت و بیانش غیر ممکن است که طبق ادعای کسانی که ادعا میکنند نظم و ترتیب نداشته باشد. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن ذکر دو معجزه از قرآن کریم می‌فرمایند غیر از قرآن کریم وسیله دیگری برای رسیدن به نور بهشتی وجود ندارد. به امت محمدیه تا آخر زمان دو معجزه داده شده است تا همیشه میان حق و باطل تمایز روشنی بر باقی بماند و زمانی فرار نرسد که باطل با حق مقابله کند. این معجزه است. از کلمات قرآن و اعجاز قدرت کلمات قرآن، یعنی معجزه اول کلام قرآن و دوم تأثیر آن است. این دو معجزه است. از همان ابتدا ادیان دروغین قادر به مقابله با این معجزات نبودند. اگر اعجاز کلام قرآن مستقل از اعجاز تأثیر آن وجود داشت، امت محمد از نظر نشانه ها و معنویت برتری نداشتند. تقوا و فضیلت به تنهایی نمی تواند معجزه ایجاد کند. آموزه های قرآن کریم نیز در صورت پایبندی واقعی به آن تأثیر می‌گذارد. تمسک به قرآن کریم نیز نشانه های رستگاری را در طول زندگی به همراه دارد. در این زمینه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند قرآن کریم که اساس اطاعت از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است، کتابی است که تمسک به آن نشانه های نجات در همین دنیا است، زیرا تنها کتابی است که میتواند حالت ناقص انسان را چه در ظاهر و چه در ذات به کمال برساند و از هر شبهه رهایی ببخشد. حالت ناقص انسان به کسانی اطلاق می شود که ضعیف و ناتوان هستند. قرآن نه تنها ضعف‌های آنان را برطرف می کند، بلکه آنها را به مراتب بالاتر می برد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند پیام قرآن کریم از نظر ظاهری حاوی حقایق و حقایقی کامل است که با دلیل متقین می تواند تمام شبهاتی را که در دنیا مانع از رسیدن به خدا می شوند و بسیاری از جناح‌های باطل را پدید آورده رد کند. همه این افکار باطل که در دل گمراهان ریشه دوانده است. قرآن کریم با ادله و حقایقی که شک و شبه را در هر صورت و شکلی برطرف می کند به روشنی بیان می کند. در واقع شرط آن است که قرآن کریم را بفهمند و برای فهم آن از سخنان تعلیم دهندگان بهره گیرد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند نور تعلیم حقیقی و کاملی که در این روزگار تاریکی خواسته شده است همچون خورشید از قرآن کریم می درخشد. در این عصر که تاریکی در حال گسترش است، مردم از دین دور می شوند. فحشی رواج می یابد، جایی که فاصله تا خدا در حال افزایش است. در چنین تاریکی باید به قرآن کریم گوش فرا داد. شامل تمام آنچه برای دفع این تاریکی و رسیدن به نور است. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند همه اینها مانند خورشید از آن می درخشد، مانند خورشید روشن و زنده است. شفای تمام بیماری های ناشی از هوس‌های نفسانی ما در آن یافت می شود. مملو از حقیقت و استدلال است و حتی ذره‌ای از دانش معنوی که می تواند در آینده ظاهر شود از قلم نیفتاده است. التزاماً ذاتاً آنقدر دل را کاملا پاک می کند که انسان از پلیدی های درونی خود کاملا پاک شده و به انس با خدا برسد. نور قبولی بر او می درخشد و الطاف و فیوزات الهی او را چنان در مهد می گیرد که وقتی در سختی دعا می کند خداوند متعال از روی رحمت و کرم می خود آن دعاها را مستجاب می کند. به عبارت دیگر خداوند متعال از رحمت و احسان بسیار برخوردار است. غالبا اگر چنین شخصی در هنگام سختی و ناراحتی هزاران بار دعا کند، هزاران بار از پروردگار مهربانش پاسخی روشن، لذت بخش، مبارک و محبت آمیز دریافت می کند، وحی الهی مانند باران بر او می بارد و قلبش پر از عشق الهی می شود. همان گونه که شیشه شفاف
از عطری دلانگیز پر می شود. به او یک حس خالص و لذت بخش از عشق و اشتیاق داده شده است که او راز حتی قوی‌ترین زنجیرهای ضعف انسانی را می کند و او را از تاریکی دور می کند. او از هوای آلوده و دود کنار کشیده می شود و به سمت نسیمی خنک و با تراوت معشوق واقعی خود آورده می شود که در هر لحظه جان تازه‌ای در او می دمد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند که قرآن پیامی مسلم و غیر قابل انکار است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرماید قرآن کریم کتاب خداست که ما از آن چیزی قطعی تر و مسلم تر از آن نداریم. این کلام خداست که از هر گونه شبهه و گمان پاک است. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن تشریح این حقیقت که قرآن کریم آمده تا ملل جهان را به هم پیوند دهد می فرمایند در ابتدا خداوند برای هر ملتی به صورت جداگانه یک کد رفتاری فرستاده. پس از آن خواست که در پرتو یگانگی خداوند مردم نیز متحد شوند. بدین ترتیب او قرآن کریم را فرستاد تا همه مردم را متحد کند و بدین وسیله مردم را آگاه کند که زمانی فرا می رسد که خداوند همه امتها را تحت یک امت واحد قرار می دهد و همه کشورها متحد خواهند شد و همه زبانها متحد خواهند شد. بنابراین از مردم تعجب می کنند که چرا ادیان مختلف وجود دارد. آنها مطابق با دوران خود آنجا هستند، جایی که عقل و درک آنها محدود بود و آموزه هایشان مطابق با توانایی هایشان بود. در گذشته دین به تک تک ملت ها می آمد. اکنون زمان آن فرا رسیده است که همه می توانند گرد هم می آیند. به این ترتیب شریعت کامل در قالب قرآن برای ما فرستاده شده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند همه این کشورها متحد خواهند شد. همه زبانها متحد خواهند شد. این روزها از اصطلاح دهکده جهانی استفاده می شود تا نشان داد جهان چگونه متحد شده و شکل یک شهر را به خود گرفته است. با این وجود علیرغم وجود زبانهای مختلف در سراسر جهان، قرآن کریم از این جهت منحصر به فرد است که توسط همه مسلمانان به زبان عربی تلاوت می شود. صرف نظر از اینکه در کجای جهان هستند یا از کدام ملت هستند، به این ترتیب در نمازهای پنجگانه نیز خوانده می شود. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن ذکر اینکه قرآن کریم بر پیامبران و کتب پیشین لطف کرده می فرمایند قرآن کریم به پیامبران و کتب آسمانی گذشتگان لطف بزرگی کرده است، زیرا در مورد حوادثی که قبلا به عنوان داستان ذکر شد علم صحیح داده است. به راستی به شما میگویم که انسان تا قرآن نخواند نمیتواند از این افسانه ها رهایی یابد، زیرا فقط به عظمت قرآن کریم میرسد که میفرماید انه لقول فصل و ما هو بالهزل. میزان و نور و درمان و رحمت است. هر کس قرآن را تلاوت کند و آن را افسانه بداند، قرآن را نخوانده است بلکه خواری کرده است. چرا مخالفان ما اینقدر در دشمنی با ما فعال شده اند؟ آیا به این دلیل است که می‌خواهیم قرآن را به صورت نورانی، حکمت و بصیرت به تصویر بکشیم؟ همانطور که خداوند متعال دستور داده است، مخالفان ما می‌خواهند نشان دهند که قرآن مجموعه افسانه بیش نیست، اما این برای ما کاملا غیر قابل قبول است. خداوند متعال به فضل خود به ما وحی کرده است که قرآن کتابی زنده و پرنور است، پس چرا باید نگران مخالفت آنها باشیم؟ حضرت مسیح موعود علیه السلام در مورد عظمت قرآن کریم می‌فرمایند از ادله روشن عظمت قرآن کریم یکی از دلایل آن این است که علم فوق‌العاده‌ای دارد. یافتن مانند آن در تورات یا اناجیل کاری بیهوده است. تکلیف بیهوده است که قابل مقایسه نیست. هر کس از نخبگان یا عادی به اندازه فهم و ظرفیت خود میتواند از علم قرآن بهره بگیرد. بنابراین هر فردی باید عادت به تدبر در معانی و اهمیت قرآن داشته باشد
تا به زیبایی کلام خداوند متعال پی ببریم. حضرت مسیح موعود علیه السلام در خصوص اوامر و نواهی ذکر شده در قرآن کریم می‌فرمایند قرآن از ابتدا تا انتها مملو از امر و نهی و دستورات الهی است. چند صد فر از این دستورات الهی است. در مورد دیگری حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که در هنگام تلاوت قرآن کریم باید اینها را جستجو کرد و آن را جزء زندگی خود قرار داد. تنها در این صورت است که ما واقعا از کلام خدا بهره مند خواهیم شد. حضرت مسیح موعود علیه السلام با ذکر زیبایی های قرآن کریم در یک مورد می‌فرمایند باید روشن شود که قرآن قطعی خداوند است که در آن تردیدی نیست. حتی یک ذره هم که توسط انسان اضافه شده باشد وجود ندارد. الفاظ و معانی آن کلام خداست و هیچ فرقه‌ای در اسلام بدون این اعتقاد نمی‌تواند زنده بماند. هر آیه شامل یک دنباله برجسته‌است و وحی مطلوب است، یعنی وحی است که باید بارها و بارها خوانده شود و هر حرفی در جای مناسب خود است. به دلیل ماهیت معجزه‌آسا یا تغییر و تحریف عاری است. حتی نظم و ترتیب به خودی خود معجزه است و نمی‌توان آن را تغییر داد. بنابراین چگونه می‌توان حتی ادعا کرد که قرآن تغییر یافته است؟ زیرا اگر این اتفاق می‌افتاد قرآن از شکل اصلی خود مخدوش می‌شد، دیگر در وضعیت بکر خود باقی نخواهد ماند و همان موضوع را نیز پوشش نخواهد داد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن ذکر عمق و معنی عمیق قرآن کریم می‌فرمایند پیچیدگی‌ها و حکمت‌های قرآن کریم و حقایق نهفته در آن به اقتضای زمان آشکار می‌شود. مثلا در زمان کنونی که از آن می‌گذریم حقایق قرآنی نازل شده در تقابل با قوای فریبنده دجال است که امروز وجود دارد، در حالی که مردم قبلا با چالش‌های این قدرت‌های فریبنده مواجه نبودند. به همین دلیل است که فقط حقایق قرآنی مربوط به آن بر ما نازل شده است. می‌توان به اقتضای زمان از موضوع قرآن مطلع شد. در زمانهای قبلی نیاز متفاوت بود و بنابراین تفسیرهای نوشته شده در گذشته برای زمان خود بوده است. تفسیر قرآنی که امروز جمع آوری می شود برای عصر حاضر است. همه اینها برگرفته از خود قرآن کریم است و تفسیر نیز بر آن استوار است. تنها با تدبر در کلمات قرآن کریم معانی آن آشکار می شود. بنابراین این تنها کتابی از این دست تا آخر الزمان باقی میماند که میتوان معنی آن را بر حسب شرایط زمانه استخراج کرد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام با ذکر زیبایی قرآن کریم میفرمایند حقایق پنهان قرآن که پشتوانه آن احادیث صحیح و آیات صریح قرآن است هرگز زائد نیست، بلکه معجزه برجسته یعنی قرآن حقایق پنهان خود را در مواقعی آشکار می کند که نیاز اساسی به نمایش قدرت معنوی آن وجود دارد. می توان از حقایق پنهان آن آگاهی یافت و بر اساس احادیث صحیح و آیات روشن و مبهم به قرآن استنباط کرد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند قرآن کریم همه چیز را در خود دارد، ولی تا زمانی که بصیرت نداشته باشد چیزی از آن به دست نمی آید. شرط این است که انسان دارای بصیرت باشد. وقتی فردی که قرآن می آموزد به سال بعد می رود و به گذشته نگاه می کند احساس می کند که در مقطع ابتدایی دانش آموز است، زیرا این کلام خداوند متعال است و انسان را نیز بر همین اساس رشد می دهد. این طور نیست که انسان یک بار آن را بخواند و همه چیز را یاد بگیرد، بلکه وقتی یک نفر از سالی به سال دیگر می رود و دوباره شروع به تدبر در قرآن می کند می فهمد که آنچه قبلا آموخته است شبیه درس ابتدایی بوده و چیزهای اساسی بوده است که آنها را درک کرده‌اند و اکنون به یک نتیجه رسیده‌اند سطح بالاتر. به این ترتیب فرد به طور مداوم پیشرفت می کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند من با افرادی که میگویند قرآن کتابی است با تفاسیر گوناگون مخالفم، زیرا آنها به قرآن کریم بی احترامی می کنند.
باید گفت که قرآن کریم دارای بینش‌های گوناگونی است. باید در نظر گرفته شود که حاوی مجموعه‌ای از بینش‌هاست. هر بخشی از آن پر از بینش‌های بیشمار است و یک نکته حکمت با دیگری منافات ندارد. اما شخصیت‌هایی که مستعد به بی‌حوصلگی و دشمنی و غضب هستند نه قرابتی با قرآن دارند و نه قرآن به روی این گونه افراد گشوده شده است. حقایق پنهان قرآن بر کسانی که در معنای آن تدبر می کنند و پاکیزه می شوند و از خداوند متعال حمایت می کنند نازل می شود، به علاوه بر نمازگزاران تعلیم داده شده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند بدون شبهه‌ای همه حقایق و معارف در قرآن کریم جمع شده است و با بدعت‌های هر عصری به رقابت می‌پردازد. دل این حقیر شاهد دست اول این نعمت‌ها و حقایق است. در عصر ما تنها حضرت مسیح موعود علیه السلام که حکمت و معارف‌های قرآن را بیان کرده‌اند. این را می‌توان از نوشته‌های ایشان بیشتر آموخت. اگر بخواهیم کتاب‌های ایشان را به دقت مطالعه کنیم، می توانیم درباره آموزه‌های زیبا و برجستگی‌های قرآن کریم بیشتر بدانیم. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند بی ترتیب برای سعادت و پیشرفت و پیروزی جاودانه مان قرآن نصیب ما شده است. حقایق و ظرایف پنهان آن بی حد و حصر است و پس از پاکسازی کامل باطن و روشن شدن ذهن برای انسان آشکار می شود. خداوند متعال ما را در برابر هر قومی قرار داده است. ما به وسیله قرآن بر آنها پیروز شده ایم. به همان اندازه که می تواند نیازهای فکری یک فیلسوف را برآورده کند، برای یک بادیه‌نشین بی سواد هم پسند است. این طور نیست که قرآن فقط برای فرقه نازل شده است و بقیه از آن بی بهره بمانند. بیشک برای هر انسان و هر عصر و هر خلقی راه حل دارد، به غیر از کسانی که از دلایل خلقت آنها بیخبرند یا دارای خلقیات ناقص هستند. همه چاره‌ای جز پذیرش و عظمت قرآن نخواهند داشت. یعنی کسانی که غافلند که چرا آفریده شده‌اند یا جاهل هستند، یا کسانی که به جای پیشرفت معنوی از روی نادانی خود به قهقرا می‌روند. قرآن به درد این گونه افراد نمی‌خورد. اما اگر این گونه نیستند، ایمان به عظمت قرآن واجب است و این افراد هستند که از نور قرآن بهره مند می‌شوند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند خداوند متعال خطاب به او فرمود تنها هدایتی که قرآن کریم آمده است کاملا کامل و عاری از هر گونه دخالت انسان است. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند اعتقاد من این است که هرچه علوم طبیعی پیشرفت کند و عملا به میدان بیاید، عظمت قرآن کریم برای جهانیان آشکارتر می شود. بنابراین کسانی که به تحقیق دنیاوی می پردازند باید از قرآن کریم نیز کمک بگیرند و به فضل خداوند متعال بسیارند. کاغذهایی هم روی آن می نویسند باید برتری قرآن را اثبات کرد و نشاندند که چگونه حقایقی در آن نهفته است. دکتر عبدالسلام نیز همواره بر همین اصل کار پژوهش می کردند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند قرآن کریم بی تردید مملو از حقایق نامحدود است و برای نفع نیازهای هر عصری کافی است. حقایق و برتری‌ها و حکمت‌ها و بلاغت به عالی‌ترین و کاملترین شکل خود در قرآن کریم آمده است و هیچ کتاب دیگری از این مرتبه فوق‌العاده‌ای برخوردار نیست. حضرت مسیح موعود علیه السلام ادامه می‌دهند قرآن کریم را خداوند به عنوان خیر نام برده است. به عنوان مثال بیان می‌کند و من یؤت الحکمة فقد اوتی خیر کثیرا، و هر که به او حکمت داده شود در حقیقت خیر فراوانی نصیب شده است. پس قرآن کریم گنجینه حکمت و دانش است. خداوند متعال حکمت و علم را ثروت توصیف کرده است. برکات این دنیا نیز از این طریق حاصل می شود. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن هشدار فرمودند به خاطر داشته باشید که کسی که گناه را ترک نکند سر انجام خواهد مرد.
و قطعا چنین خواهد بود. خداوند متعال پیامبران و کتاب بیانی خود یعنی قرآن را مبعوث کرد تا دنیا در عصر گناه از بین نرود، بلکه باید با آگاهی از آثار سوء اون خود را نجات دهند. پس وظیفه هر احمدی است که ضمن تبدیل شرایط خود به تعلیم قرآن کریم جهانیان را نیز از این امر آگاه کرده و آنان را از هلاکت معنوی و مادی نجات دهد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم خاتم انبیا و قرآن کریم خاتم کتب است. اکنون نه کتاب دیگری وجود دارد و نه دعای دیگری بدتر که آنچه پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم بیان کرده و آنچه در قرآن آمده است رستگاری نمی شود. هر که این را ترک کند به جهنم افکنده خواهد شد. این ایمان و اعتقاد ماست. کسی که چنین دیدگاهی دارد چگونه ممکن است در توهین به قرآن و پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم مقصر باشد؟ اگر عموم مسلمانان این را بفهمد از چنگال علمای شیطانی بگریزند و امام زمان را بشناسند. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند قرآن کریم به تنهایی مطمئن‌ترین، آسان‌ترین و کامل‌ترین وسیله برای شناخت اصول و اعتقاد حقیقی است که رستگاری ما به آن بستگی دارد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند خداوند متعال می‌فرماید انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. همانا ما قرآن را نازل کردیم و ما خود نگهبان آنیم. به عبارت دیگر هنگامی که تعبیر نادرست پدید آمده کسانی که از جانب خداوند متعال تعیین شده‌اند برای اصلاح آن ظاهر می شوند. بدین ترتیب خداوند متعال بر اساس وعده خود حضرت میرزا غلام احمد علیه السلام قادیان را به عنوان فرستاده خدا در این عصر مبعوث کرده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند در این بیانیه خداوند متعال تدبر کنید و شرایط این عصر را ارزیابی کنید. اهل ادیان دیگر با ترفندهای فریبکارانه خود شما را از ایمانتان دور می کنند، اما شما به مسیح و مهدی برچسب دجال می زنید و می خواهید مسلمانان را از او دور کنید. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند که فقط به ظهور و ادعای حضرت مسیح موعود علیه السلام نگاه نکنند، در واقع به شرایط عصر هم نگاه کنند. اوایل قرن است حجمه های بیرونی به اسلام وارد می شوند. سپس به رفتار مسلمانان بنگرید. سپس بیندیشید که آیا در چنین شرایطی به دجال نیاز است یا مهدی و مسیح. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند که تعصب شری بزرگ است و به همین دلیل بود که مردم در گذشته پیامبران را تکذیب می‌کردند. خداوند متعال به مسلمانان عقل و شعور عنایت فرماید. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن ذکر صفات قرآن کریم می‌فرمایند قرآن کریم از ابتدا تا انتها دو گونه شهادت می‌دهد: شهادت عقل و شهادت وحی. این دو در قرآن کریم مانند دو نهر بزرگ هستند که به موازات یکدیگر جریان دارند و پیوسته بر یکدیگر تاثیر می‌گذارند. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند هدف قرآن کریم تبدیل افراد دارای صفات حیوانی به انسان است و سپس آنها را از انسان به دارای صفات اخلاقی و سپس از انسان‌های نیکو اخلاق به انسان‌های خدا پسند ارتقا می‌دهد و ما در می‌یابیم که در میان مردم عربی این هدف به بهترین نحو محقق شده است. چند سال پیش یکی از یهودیان یک بار به من گفت که با اینکه مسلمان نیستم اما معتقدم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله واقعا پیامبر بوده است، زیرا تحول انقلابی که در بین بادیه نشینان عرب ایجاد شد فقط یک پیامبر میتوانست به آن دست یابد. هیچ فرد عادی نمیتواند چنین کاری را انجام دهد. تنها کسی میتواند به آن دست یابد که از حمایت خداوند متعال برخوردار باشد. حضرت مسیح موعود علیه السلام میفرمایند وقتی در قرآن می اندیشند تعجب می کنند که زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم که حتی خواندن و نوشتن نداشت، بلد نبودند، نه تنها کتاب آسمانی ارائه کردند و حکمت عطا کردند بلکه وسایل تطهیر را نیز نازل کرده است. روح به حدی که به مرحله می رسد که مؤیدهم بروح منهم
و او با الهام از خودش از آنها حمایت میکند. قرآن کریم را به دقت تدبر کن که همه جویندگان را به هدفشان میرساند و تشنگان حق را سیراب میکند. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند اگرچه آیات پیشین الهی برای یقین به مردم نازل شده است، اما قرآن کریم اساس اعطای یقین فوق‌العاده‌ای را در حد عالی قرار داده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام برای اینکه اعضای جماعت خود را به طور کامل به تعلیم قرآن کریم پایبند کنند، این را جزء شرایط بیعت قرار داده‌اند. شرط ششم می‌گوید از پیروی از آداب غیر اسلامی و تمایلات شهوانی خودداری کند و خود را کاملا تسلیم قرآن کریم کند و اینکه کلام خدا و سخنان حضرت محمد صلی الله علیه وسلم را در هر مرحله از زندگی خود مبنا قرار دهد. اما علمای شرور که کاملا از هیچ فهمی بی بهره اند همچنان ادعا می کنند که ما قرآن کریم را تغییر دادیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند ما مجاز به تغییر، تحریف، تنظیم مجدد و یا افزودن کلماتی از خود به هیچ یک از آیات قرآن کریم نیستیم. به عبارت دیگر نه می توانیم تغییری ایجاد کنیم و نه چیزی را اضافه یا حذف کنیم. ما مجاز به اضافه کردن آن نیستیم مگر در صورتی که ثابت شود به سیره پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم انجام شده است. اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از خود تغییری دادند باید دلیل آن را اقامه کنند، ولی تا زمانی که ثابت نشود نمی توانیم حتی ذره‌ای در ترتیب قرآن کریم ایجاد کنیم و ما نمی توانیم هیچ کلمه‌ای از خودمان اضافه کنیم. اگر ما مرتکب چنین عملی می شدیم در نزد خداوند مرتکب ظلم و مستحق عذاب می شدیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام توضیح داده فرمودند که پس وقتی این امر حتی ممکن نیست، پس چگونه مردم می توانند ادعا کنند که من در این امر مقصر هستم و اگر چنین می کردم در نزد خداوند متعال گناهکار شناخته می شدم. بنابراین خود حضرت مسیح موعود علیه السلام آشکارا اعلام کرده اند که هیچ گونه تغییر و تعریفی در قرآن کریم جایز نیست. ضمناً اظهار داشتند که اگر مرتکب چنین عملی شده باشد مرتکب خود خطا شده و در پیشگاه خداوند متعال پاسخگو خواهد بود. اما با وجود این کسانی که به ما اتهام می‌زنند حتی خود را از خداوند متعال نیز برتر می‌دانند، زیرا با وجود اینکه خداوند متعال ما را در این امر مجرم اعلام نکرده است، اما همچنان در این مورد غوغا می‌کنند و می‌خواهند ما را مجازات کنند. خداوند متعال هر احمدی را از شر آنها محفوظ بدارد و حیله‌های شیطانی آنها را بر علیه آنها برگرداند و ما را توفیق بدهد که معنای واقعی قرآن کریم را بفهمیم و به آن عمل کنیم. برای هر احمدی های پاکستان و وضعیت عمومی کشور دعا کنید. همچنین برای احمدی های بورکینافاسو و وضعیت عمومی کشور دعا کنید. برای احمدی های در بنگلادش دعا کنید. خداوند متعال آنها را در پناه خود نگه دارد. حتی امروز نیز مولوی ها برای ایجاد بی‌نظمی برنامه‌ریزی کرده بودند. برای همه احمدی ها در کشور دعا کنید. همانطور که اشاره کردم ماه رمضان شروع می شود و در جایی که شما به تلاوت و فهم قرآن اهتمام خاصی دارید در آنجا باید به نماز نیز توجه خاصی داشته باشید. خداوند متعال به همه ما توفیق این کار را عنایت فرماید و ما را از فیوزات ماه مبارک رمضان بهره مند گرداند. दुआओं की तरफ भी खास तवज्जो दें। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक भी अता फरमाए और रमज़ान के फैज़ से फैज़याब होने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر